من یک دختر پامیری را دوست می‌دارم، میگویند که این پامیری را نگیر که 7 پشتت حرام میشه. درست است یا نه؟ پامیری و کولابی و حصاری و اوی مرده است و تمام دیگر بدن او را دیگر مالیدن و قپیدن و مثال دیگر این اجازت نیست خودش. السلام علیکم بابای حاجی مرزا. ما شکرانه پروردگار میکنیم که در سرزمین ما پند و نصیحتگر الله را آفریده است و شما را و ما همه خلق دوست می‌داریم. التماس میکنم بابای حاجی مرزا سوال من را جواب گردانید. میگویند که دختر از پدر و مادر حرامی تولد شده است، آن را به زن بگیری 7 پشتت حرام میشود. بابای حاجی مرزا التماس میکنم جوابش را دهید. الحال من گفتم که دختری که اگر یا بچه‌ای که از راه حرام به دنیا می آید، چه از زن طلاق شده چه از راه زنا به دنیا می آید، آن بچه و آن دختر هیچ عیب ندارند. دختر عزیز هیچ عیبی ندارند. اونها را کلین کنین، اون بچه ها را داماد کنین اگر اخلاق حمیده داشته باشند، اگر خلق و فعل خوب داشته باشند و پسند ما و شما باشند و آینده ما و شما را از رفتارش میبینیم که حرمت میکنن، کلینش میکنیم. اگر بچه خوب باشد، خدا ترس باشد، از راههای نادرست در راههای نادرست نباشد، مرحمت و ما داماد اختیار میکنیم. با که ندارد وای 7 پشتی آدم حرام میکنند، اینا هیچ اصلی ندارد. همچنان او روز یک کسی دیگه هم زنگ زدن که من یک دختر پامیری را دوست میدارم، لیکن دختری هست که 5 وقت نماز میخواند. میگویند که این پامیری را نگیر که 7 پشتت حرام میشه. درست است یا نه؟ نه، این در اسلام پامیری و کولابی و حصاری و روس و اینها هیچ اعتبار ندارند. دادر عزیز ببین خدا در قرآن ان اکرمکم عند الله اتقاکم میگوید از همه با تقواترین شما، از همه با عزیز و با احترام شما نزد من خدا گفت آن کسی هست که تقوا دارد، نابسته از ملتی او، نابسته از محلی او، نابسته از نسبی او. با این خاطر هر کسی که نباشد خدا را میشناسد، خدا را اطاعت میکند، در کدام ملت و در کدام نسبی که نباشد برای شما گرفتن او یگان زیان و ضلال ندارد. السلام علیکم پیشوای دینی اکای حاجی مرزا. اولا خداوند زبان شما را از این هم شیرین تر گرداند. ما یک گروه جوان ها سوالی داریم. اینجا شکایت از معلمه و یک معلم آمده است. من نامهای اونها را نمیخوانم، زیرا که اینجا این برادر میگوید که معلمه ما را از عقل دشنام میدهد و معلم ما از پدر و از مادر دشنام میدهد. این گونه معلم ها را ما احترام کنیم نکنیم. دادرای عزیز راستی بار من چندین بار عقیده خود من نسبت اینها گفته بودم و باز میگویم که اینا شاید اساس ندارند. من هیچ باورم نمی آید که معلم طلبه را از پدر و از مادر دشنام دهد، یا هیچ باورم نمی آید که همون معلمه در عقل شما دشنام دهد. هیچ وقت من باوریم نمی آید. باور کنید، از صدق میگویم که باوریم نمی آید، زیرا که وی نامش معلم است و نام او معلمه است. حتی نام پیغمبر خدا را هم گوییم که حبیب خدا را معلم بشریت میگویند. مقصد تعلیم دهنده هستند. اونها برعکس ماها را از دشنام دادن، از غیبت کردن، از سخنهای قبیح گفتن، کاری اونها همین است که باید ما را پیشگیری کنند. هیچ باورم نمیاد که شما را دشنام دهند، لیکن اگر دشنام هم که دهند شما می توانید که در جواب او مثال دشنام ندهید، بلکه می توانید که با همون مدیرهای کلان اونها شکایت کنید، همون بالاتری او شکایت کنید که معلم من مرا از مادرم یا از پدرم یا از فلان مثال دشنام میدهد. مرحمت شکایت کنید، ان شاء الله نسبت اونها چاره میبینند. از همه راه خوبش همین است. دادرای عزیز هیچ وقت من شما را تاکید میکنم، به خدا قسم گناهگار میشوید. سباب المسلم فسوق، پیغمبر میگه کسی یک آدم مسلمان و مؤمن دشنام میدهد و حکم فاسق دارد. با این خاطر هیچ وقت شما دشنام ندهید، بگذار وای دشنام دهد. شما دشنام فقط شما شکایت کنید. حضرت سعدی هم گفتن ادب از کی آموختی؟ گفت از بی ادب. هرچی اونها بد کردن در چشم من بد آمد و من ترک ساختم.
مثلا ببین دشنام دادن همون اگر برای تو نفرت آورد، تو را ناراحت کرد، بسیار کاری ناخوب بده، تو هیچ وقت برای خود این عمل اختیار نکن. و یک ملای داریم نسبت اینجا در بعض تنقیدها هم نسبت وی کرده است. برادرای عزیز و گرامی، من گفتم که یک دیگرتان تحقیر نکنین، یک دیگرتان کفت و کاو نکنین. حتی خدا ولا تجسسوا در قرآن میگوید تاریخ حیات یک دیگرتان ورق نزنین. اینجا چند چیزی که گفته است باور کن در اکثر نمازخوانها هست. یک زمان نمازخوان عرق نوش بود، یک زمان عرق مثال زناکار بود، یک زمان خیانت میکرد، دزدی میکرد. خیلی امروز قطع کرده است، بس کرده است، یگان گناهی نیست برادر عزیز. شرط نیست که یک بار عرق خورد یا دو بار عرق نوشید یا یک زنا کرد یا یک کاری گناه کرد، وقتی که وی باز آمده و قطعی شما نمازخوان، شما یک عمر دیگر همون تاریخ کنه و ورق زدن گیرین، این در بار شما گناهگار میشوید. ببینید شما تاریخ حضرت عمر اینقدر من در اطراف 8 جمعه گپ زدم. اول حیاتش چگونه بود؟ خدا رحمتشان کند. اول همونها هم در همون مجلس های عرق نوش ها می نشستن، اونا هم کار کشیدن پیغمبر خدا را قتل میکنیم که خدا هدایت کرد، تمام دیگر و ما گفته میگردیم. برای این هر چی بود نبود اونا را شما گذر کنین. امروز خدا را شکر که وای مثال از همین راهی بد گشته است و شما همیشه دعا میکنیم که خداوند همه بندگانش از راهی بد گرداند. از راه بد گردانیده است، پیشوا شده است، ملاتان شده است، با که ندارد احترامش که به قدرش رسید. لیکن اینجا گفته است تجوید نمیداند، مثلا قرآن میخواند و به تجوید، اینش خیلی نادرست است. مثلا آن کسی که پیشوا میشود باید قرآن با تجوید خواند، با ترتیبش خواند. بعدا حق دارد که مثلا مردم نمازش خوانده دهد. هرچند تربیه میکنم و میفهمانم نمیفهمد، دعا میکردید که این فرزند را هم خدا برای راست هدایت کند. دعا میکردید که هر مراد و مقصدی نیکی که شوهرم دارد با مراد و مقصدش برسد. من باوری دارم و امید دارم که پروردگار با دعای شما و خاندان ما یک برکات و یک فیض و مکافات انشاءالله خدا خواهد داد. دو سوال دارم، یعنی خداوند این خواهر عزیزم فرزندکاش خداوند اخلاق حمیده نصیب گرداند و باز امیدی فرزند دارد، خدا فرزندا را با تنی سالم و با عقل رسا نصیب گرداند. و در حق شوهر هم دعا کنید. گفتند خیلی زنی خوبه بوده است، خیلی زنی مسلمانه بوده است که در حق شوهر دعا طلب میکند. یعنی زنی هست که البته حرمت شوهر میداند، حقوقهای شوهر میداند و شوهرش مهربان است. خدای مهربان آن مرادهایی که این خواهر دارد و شوهرش دارد برآورده گرداند. در یک معرکه ماتمی اشتراک داشتم سوالش و شاهد آن گشتم که وقتی که زنها داخل خانه می شدند روی مرده را 3 بار با دستانشان مالیده و پیشانی اشان مالیده می بوسیدند. این درست است؟ نه، تماما درست نیست. مثلا امروز یک مصیبت دیگر هم داریم ما و شما که همین یک مرده در کجایی که نشود آبادی و زنهای ما و شما هست. شوهر درک دارد ندارد نامعلوم است که او چگونه آدم بود، با شوهر این چگونه رابطه داشت. همین شنید تمام دیگر تا نصف روز در خانه همون مرده‌دار می نشینند، دیگر از اطراف اون نمیخیزند. این شما یک بار مشاهده کنین روی نالی ببینین. ما کو چندین معرکه های مصیبتی که زنها جمع میشوند ما میرویم کو نزد اونها گپ میزنیم، سخنرانی میکنیم. وقتی میروی هر کدام او به خودش صحبت دارد، پروای مرده ندارد، فقط نگاه میکند که کی میآید، چی میگوید، چی میشود. این اینقدر کار است. حالا که رفتن اون نه فرض است نه واجب. ما خودمان میریم دعا میکنیم، جنازش هم میخوانیم، بس از کفایت میکنه. ببینید مقصد اسلام بزرگیش ببینید که رفتن اینها را که ناجایز میداند به خاطر این است که وقتی که اینا وارد خانه میشوند همان روی مرده را میکشایند، 3 بار زیارت میکنند، در دیده هاشون میمالند و بعد نشسته مثال گریه دارد، گپ دارد، دوام دادن میکنند. این چی معنی دارد؟ حالا که ببینید مرده شوی ها را دستاشون را دستکشک دارن وقتی مرده را میشویند، زیرا از روی تیب هم همین است. اوی مرده است وی تمام دیگر
او بدن او را دیگر مالیدن و قپیدن و مثال دیگر این اجازت نیست خودش.